سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو جلسه قبل یاد گرفتیم که ما میتونیم این بلوک های لگو رو معادل نوت های موسیقی در نظر بگیریم. گفتیم که این بلوک های لگو دو تا ویژگی دارن، یکیش رنگشونه و دومیش طول یا ابعادشون هست. حالا رنگ این بلوک های لگو میتونه معادل فرکانس های مختلف موسیقی باشه. مثلا رنگ قرمزش میتونه معادل نوت دو باشه در موسیقی، و طول این بلوک های لگو رو هم معادل بیتس یا ارزش زمانی نوت های موسیقی در نظر گرفتیم. مثلا این بلوک 4 ردیفه رو معادل 2 ضرب موسیقی، بلوک های لگوی 2 ردیفه رو معادل 1 ضرب موسیقی، بلوک های 1 ردیفه رو معادل نیم ضرب در موسیقی و بلوک های کوچیک نصف لگو رو معادل 25 صدم یا 1/4 ضرب در موسیقی در نظر گرفتیم. حالا تو این جلسه میخوایم در مورد یک مفهومی صحبت کنیم به اسم تمپو. تمپو مربوط به سرعت پخش قطعات موسیقی است. یعنی این بلوک های لگو وقتی که کنار هم قرار گرفتن، اگر خیلی سریع پخش بشن انگار تمپوی اون قطعه موسیقی خیلی بالاست، یا اگر خیلی آروم آروم اون لگوها یکی یکی پخش بشه صداشون، انگار تمپوی اون آهنگ پایینه. حالا برای سنجش تمپو در قطعات موسیقی یا تنظیمش از یک وسیله استفاده میشه به اسم مترونوم که ما اپلیکیشن های مختلف مترونومی برای گوشی های موبایل داریم. پس تو این جلسه با مفهوم تمپو در موسیقی آشنا میشیم و نرم افزارهای مترونوم رو یاد میگیریم. لطفا این جلسه رو ببینید. خب تو جلسه قبل با مفهوم بیتس آشنا شدیم که یعنی ارزش زمانی انتشار هر نوت موسیقی، که گفتیم توی انگلیسی بهش میگن بیتس، توی فارسی میتونیم ضرب یا حالا مثلا دیرند بهش بگیم. و گفتیم که این ارزش زمانی رو میتونیم با این بلوک های پلاستیکی لگو در نظر بگیریم. یعنی بیایم مثلا یک بلوک 8 ردیفه لگو رو معادل 4 ضرب در موسیقی در نظر بگیریم، یک بلوک 4 ردیفه رو معادل 2 ضرب، یک بلوک 2 ردیفه رو معادل 1 ضرب، یا یک لگوی 1 ردیفه رو معادل نیم ضرب، و این رو اگر نصف کنیم میشه 1/4 ضرب یا 25 صدم ضرب. ببینید 25 صدم ضرب یا بیتس. بعدش گفتیم که به فرکانس های مختلف توی موسیقی یک اسمی اختصاص دادن موسیقیدان ها که میشه همون دو ره می فا sol لا سی دو معروف که میشد 1 اکتاو. و گفتیم که به این اسم های موسیقی میتونیم رنگ هم اختصاص بدیم، یعنی این رنگ ها رو برای نوت های موسیقی در نظر بگیریم. دقیقا شبیه همون بلزی که توی جلسه قبل مدل کردیم، اینجا هم این رنگ ها رو به نوت های موسیقی اختصاص دادیم و یاد گرفتیم که توی اسکرچ به این نوت های موسیقی یک شماره اختصاص داده شده. این شماره پس توی اسکرچ رنگ نوت ها، عدد فرکانسشون، ABCD که توی تیونرها استفاده میشه و اسم نوت موسیقیدان ها، همه اینا در واقع یه چیزن، فقط اسمهاشون با هم فرق میکنه. بعدش گفتیم که این بلوک های لگو میتونن رنگی هم باشن دیگه، پس ما با این بلوک های لگو میتونیم کنار هم موسیقی بسازیم، چون اون نظم و اون منظم بودنی که ما برای موسیقی میخوایم رو میتونیم با این لگوها خیلی راحت شبیه سازی کنیم. میبینید این لگوها وقتی کنار هم قرار میگیرن میتونن شبیه آهنگ های مختلف باشن. بعدش اومدیم توی اسکرچ و شروع کردیم یک آهنگ رو اینجا توی اسکرچ ساختیم. حالا اون آهنگ رو من وقتی که بخوام سیو کنم، یعنی مثلا این بلوک ها رو که میاریم اینجا، وقتی که میخوایم این آهنگ رو سیو کنیم اینجا روی کامپیوترمون میتونیم فایل سیو تو یور کامپیوتر رو بزنیم تا اون پروژه رو توی کامپیوترمون ذخیره کنه
تا بعدها بتونیم مثلا از روی کامپیوترمون دوباره لودش کنیم و مثلا یه چیزایی بهش اضافه کنیم یا تغییرش بدیم. درس جلسه قبلمون رو من توی کامپیوتر ذخیره کردم، پس میام توی فایل، بخش لود و این آهنگ جینگل بلز که جلسه قبل کار کردیم اینجا هست. درسته، این آهنگ رو ما طبق این بلوک های لگو شروع کردیم خط به خط اینجا درست کردن و در نهایت شد یک چنین آهنگ. ببینید خب ببینید تا اینجا ما این آهنگ رو ساختیم. قرار شد بخش دوم این آهنگ رو که نوت لگویش رو هم بهتون نشون دادم شما بسازید. پس هر بلوک لگو رنگش معادل شماره نوت اون بلوک که توی این بخش قرار دادیم و طول هر بلوک هم معادل ضرب یا بیتسش. حالا تو این جلسه میخوایم با چند تا مفهوم تازه هم آشنا بشیم. ببینید من الان این بلوک رو انتخاب میکنم و وقتی که انتخابش میکنم کنترل C رو میزنم، کنترل V میذارمش اینجا. ببینید دقیقاً کپی شد. کنترل C کنترل V. حالا اگر روی این دکمه کلیک کنم این بخش کوچیک میشه. ببینید اینجا میزنم کوچیک میشه. یه بار دیگه هم کنترل V رو میزنم. اینو گذاشتم کنارش. حالا 3 تا از این انگار کپی کردم. یه بلوکی اینجا داریم. اینجا رو دقت کنید. گفته تمپو. برای اینکه درک کنیم تمپو چیه، ببینید من تمپو رو میذارم اینجا، دوباره یه تمپو هم اینجا و یه تمپو هم اینجا. تمپو 60 همین آهنگی هست که ما ساختیم. حالا استاپ میکنم. اینجا تمپو رو میکنم 120 و اینجا تمپو رو میخوام بکنم 30. حالا به این آهنگا خوب گوش کنید تا فرقشون رو متوجه بشید. حالا تمپو 30 حالا این تمپو 30 بود. تمپو 60 همین قطعه بود که ما خودمون جلسه قبل ساختیم. پس به عبارت دیگه تمپو در واقع سرعت پخش آهنگ ها و قطعات موسیقی است. کلمه تمپو به فارسی هم ترجمه شده توندا که کلمه جالبی است. می‌بینید توندا یعنی اینکه چقدر ما سریع این آهنگ رو اجرا کنیم بهش گفته میشه توندا که تو انگلیسی بهش گفته میشه تمپو. حالا برای اینکه این مفهوم تمپو رو با این مفهوم بیتس اشتباه نگیرید، من میام سراغ نرم افزار فتوشاپ. اینجا دقت کنید. الان این بخشی که من درست کردم توی فتوشاپ 1 دقیقه است. ببینید اینجا تا اینجا 1 دقیقه یا 60 ثانیه. حالا این یک بخشی از همون آهنگ جینگل بلز هست. ببینید این بلوک 1 ضربی 1 ثانیه طول میکشه زمانش. این بلوک نیم ضربی نیم ثانیه و این یکی 2 ثانیه طول میکشه. اینا همشون اینجا ثانیه هن دیگه. ببینید اینا ثانیه هن. پس اینجوری معادل کردیم بیتس رو با ثانیه. پس الان از نظر تمپو این قطعه ما خب میشه 60. یعنی چی؟ یعنی هر بیتس اون قطعه موسیقی یا هر ضربش معادل 1 ثانیه طول میکشه. معادل 1 ثانیه زمان میبره. 1 ثانیه. حالا اگر بخوایم این آهنگ رو تندتر پخش کنیم من میتونم اینجوری انتخابش کنم بعد کوچیکترش کنم. ببین الان اینجوری دارم اینو کوچیکش میکنم. حالا چه اتفاقی افتاد؟ همون ارزش زمانی ها سر جاشون هستن ها، ولی از نظر زمانی
تا اینجا شد 2 ثانیه. یعنی اینجا هر بیتس موسیقی من شد معادل نیم ثانیه. هر دو بیتس شد معادل 1 ثانیه. ببینید چقدر این قطعه موسیقی تندتر پخش میشه. پس اینجوری برای اینکه تمپو رو مشخص کنیم، تمپو میشه چی؟ 120. تمپو به معنی تعداد بیتس در 1 دقیقه است که به صورت BPM نشونش میدن، تعداد بیتس در دقیقه. پس اینجا توی یک قطعه موسیقی 1 دقیقه‌ای انگار 120 تا بیتس وجود داره. این همین چیزی که من تو اسکرچ درست کردم. ببینید این الان این 120 اینجا، ببینید 120 بیتس توی 1 دقیقه اجرا میشه. حالا اگر بخوام بکنمش سی، دقت کنید چیکار میکنم. توی فتوشاپ اینو میگیریم، اینجوری میگیریم، میکشیمش تا اینجا، اینتر میزنم. این ارزش زمانی ها سر جاشونن ها، فقط سرعت اجرای قطعه فرق کرد. الان وقتی که کردیمش سی، یعنی هر بیتس معادل 2 ثانیه. میبینید هر بیتس موسیقی یا هر ضرب موسیقی معادل 2 ثانیه طول میکشه. این بلوک 2 بیتسی معادل 4 ثانیه طول میکشه. پس ببینید چقدر قطعه موسیقیمون آرومتر پخش میشه. خب حالا من استاپش میکنم و این پس بلوک تمپو رو یاد گرفتیم. تمپو این عدد جلوش یعنی تعداد بیتس در دقیقه. الان اینجوری که برش گردونم سر جاش، خب میشه توی هر دقیقه خب 1 بیتس، توی هر ثانیه 1 بیتس، یعنی توی هر دقیقه 60 بیتس، که این حالت برمیگرده به اینجا و همینجوری میشه. ببینید این الان 60 تمپو 60. خب حالا ما برای ساخت قطعات موسیقیمون ما میایم اول کار تمپو رو مشخص میکنیم. یعنی هر آهنگی رو که خواستیم باید دیگه اینجا یک اطلاعاتی توی این دستور زبان لگویی داشته باشیم. اونم اینه که این آهنگ رو ما با چه تمپویی بسازیم. مثلا این آهنگ رو نوشته باشه تمپو 70، ما باید بیایم اولش بگیم تمپو 70. ولی توی موسیقی برای نوازنده ها، برای کسایی که موسیقی رو اجرا میکنن، مثل کامپیوتر نیست که تمپو رو اولش مشخص کنن. اونا باید با یک روشی خودشون رو با یک تمپوی تنظیم کنن. دقت میکنید چی شد؟ اینجا توی کامپیوتر ما تمپو رو تنظیم میکنیم، دیگه خیالمون راحته که اینا دقیقاً دارن تنظیم میشن. وقتی گذاشتیم 70 یعنی داریم میگیم تو هر دقیقه 70 بیتس ما موسیقی داریم، صدا داریم، 70 بیتس. ولی نوازنده های موسیقی که اینجوری نیستن. نوازنده های موسیقی مثل کامپیوتر نمیتونن تنظیم کنن، که اونا باید یک وسیله‌ای داشته باشن به اسم مترونوم. این وسیله مترونوم مخصوص تنظیم سرعت اجرای ضرب‌ها در موسیقی است. حالا 2 جور داره، هم این روش‌های قدیمی‌تر مترونوم است، دستگاه قدیمی‌تری هستند، و هم ابزارهای دیجیتال براش اومده. وقتی که ما اینجا توی مترونوم تنظیم کردیم هر 1 ثانیه 1 ضرب، یعنی تمپو مساوی با 60. اگه گفتیم هر ثانیه 2 ضرب، یعنی تمپو 120. الان به من بگید هر ثانیه نیم ضرب یعنی چی؟ هر ثانیه نیم ضرب. آفرین، تمپو یعنی مساوی با 30. پس یک وسیله یا یک اپلیکیشنی میتونیم روی موبایل هامون نصب کنیم به اسم مترونوم. البته ما توی اسکرچ به این وسیله نیاز نداریم. برای نوازندگی، اون کسایی که سازهای موسیقی رو تمرین میکنن خیلی نیاز به مترونوم دارن. به خاطر همین من توی موبایل خودم اینو نصب کردم تا یک نگاهی به این اپلیکیشن های مترونوم بندازیم. خب یک اپلیکیشن موبایلی مترونوم رو که روی موبایل خودم نصب کردم، اینجا بازش کردم. ببینید اینجا ما میتونیم این تمپو رو مشخص کنیم. دقت میکنید عدد جلوش رو BPM الان میگه 96 بیتس
در دقیقه. BPM 96 بیتس، همین بیتسی که اینجا توی اسکرچ داشتیم 96 بیتس در دقیقه. حالا وقتی که اینجوری ما تنظیمش کردیم، مثلا گذاشتیمش روی 60، ببینید الان اینجا گذاشتیمش 70، منم اینجا تنظیمش میکنم 70. حالا از نظر تعداد بیتس این قطعه موسیقی ما با این مترونوم برابر. وقتی که استارت میزنم ببینید شروع میکنه، این تق تقی که میکنه یعنی یه بیتس. پس از نظر برای کسایی که تمرین نوازندگی میکنن با سازهای مختلف، یعنی اینجا یه بار صدای تق میگه، یک بار اینجا میبینید هر یک بیتس. خب مثلا اینجا الان ببینید 2 تا نیم، اینجا و اینجا نصف، ببینید اینجا 2 بیتس دیگه، پس یه دونه بیتسش اینجا این صدای تق رو میگه، بعد دوباره بعدیش میبینید همینجوری میره جلو. پس ما انگار داریم این مترونوم رو استفاده میکنیم برای تنظیم تمپو توی اجرای سازها. توی اسکرچ ما نیاز به یک چنین دستگاهی نداریم، چون ما وقتی که اول موسیقی اون تمپو رو مشخص کردیم تا آخر دیگه تنظیمه، چون داریم با کامپیوتر کار میکنیم دیگه. ولی نوازنده ها خیلی به این دستگاه احتیاج دارن. حالا مثلا من میام اینجا بیشترش میکنم، مثلا ببینید اینجا 120. حالا وقتی که استارت بزنم ببینید شروع میکنه خیلی سریعتر. الان این تمپوی این مترونوم با این تمپوی قطعا جور نیست. ببینید برای اینکه جور باشه باید اینو بکنیم 120. الان من میکنم 120. ببینید حالا با این، ببینید اینجاها انگار داره مترونوم تق تق میکنه. ببینید اینجوری 120 بیتس بر دقیقه. حالا این دستگاه مترونوم یا اپلیکیشن مترونوم یه سری تنظیمات اینجا داره که ما توی جلسه آینده در موردش صحبت میکنیم. ببینید این بخشش هم یه سری تنظیمات داره که ما توی جلسه آینده باید در موردش صحبت کنیم. پس این هم از مفهوم تمپو در موسیقی که خیلی چیز مهمی هم از تمپو یا توندا مربوط به سرعت پخش قطعات موسیقیه و ما میتونیم با مترونوم اینو کنترل کنیم. میبینید انگار اینجا تا اینجا رو متر کردیم، گفتیم از اینجا تا اینجا 2 ثانیه. بعد حالا اینو که کوچیک‌ترش کنیم میشه مثلا 1.5 ثانیه. یعنی همین نوت‌های موسیقی با همین ارزش زمانی تو 1.5 ثانیه منتشر بشن یا ضربشون. و اگر بگیریم اینجوری بزرگترش کنیم میشه مثلا تو 3 ثانیه. پس انگار داریم متر میکنیم. مترونوم یک جور تنظیم سرعت پخش قطعات موسیقی است. خب اینجا باید یه نکته دیگر رو در مورد تمپو و مترونوم بگم. ببینید چون اسکرچ یک زبان برنامه نویسی هست، ما میتونیم یک چیزی شبیه مترونوم توی اسکرچ کد نویسی کنیم. حالا در مورد کد نویسیش بعداً توی جلسات آینده صحبت میکنیم، ولی من اومدم این کارو کردم. یعنی برای همین آهنگ جینگل برز که ساختیمش یک مترونوم کد نویسی کردم. این خط قرمز رو میبینید، این خط قرمز اول هر ضرب خب انگار یه صدا شبیه اون تق تق مترونوم برامون پخش میکنه. دقت کنید. ببینید اینجا این 2 ضربی بود، به خاطر همین اینجا هم اون صدای تق اومد. ببینید حالا این بارها و بارها تکرار میشه. پس اینجا و اینجا و اینجا انگار ما مترونوم گذاشتیم و اون صدای تق تق رو داریم. حالا نوازنده های موسیقی موقعی که میخوان یک سازی رو توی کنسرت اجرا کنن که نمیتونن با خودشون مترونوم ببرن برای اینکه سرعت اجرای این آهنگ ها رو تنظیم کنن. توی گروه های موسیقی خیلی بزرگ رهبر ارکستر این کار رو انجام میده با اون حرکات دستش، و توی گروه های کوچیک نوازنده ها میان از تکنیک خیلی مهمی استفاده میکنن به اسم ضرب پا. ببینید حالا من کدنویسی ضرب پا رو هم انجام دادم که بعداً در موردش صحبت میکنیم تو جلسات آینده. ولی اینجا رو دقت کنید، موقعی که
نوازنده این آهنگ میخواد شروع کنه به اجرا، اینجا یک بار پاش رو زمین میکوبه و اینجا هم یک بار و اینجا هم یک بار. میبینید انگار پا کوبیدن شبیه مترونوم میشه. حالا من یک افکت کوبیدن پا هم برای اینجا گذاشتم برای اینکه بهتر متوجه بشیم، ولی واقعیتش اینه که کوبیدن پا صدای زیادی نداره. پس اینجا رو دقت کنید. ببینید حالا مثلا من میتونم اینجوری تمپو رو کم کنم. ببینید این انگار این نوازنده پاش رو آرومتر رو زمین میکوبه. حالا یا مثلا میتونیم تمپوشو خیلی بیشتر کنیم، مثلا تمپو 115. بعد ببینید این نوازنده باید چقدر محکم چقدر سریعتر پاش رو زمین بکوبه. ببینید پس این تکنیک مهم ضرب پا هست. حالا شاید توی اسکرچ به کار ما نیاد، چون ما داریم اینجا آهنگ هایی که میسازیم رو کامپیوتر اجرا میکنه، به خاطر این ما نیازی به مترونوم و ضرب پا نداریم. این نکته رو گفتم که اگر بعدها خواستید نوازندگی یک سازی رو شروع کنید، یاد بگیرید که خیلی مهمه که اول هر ضرب پا رو روی زمین بکوبیم. اینجوری انگار شبیه مترونوم داریم سرعت اجرای اون آهنگ رو تنظیم میکنیم. از نظر زمانی این بلوک با این بلوک با این بلوک برابر باشه. هر کدوم از این بلوک های چارتایی یک ضرب یا بیتس بودن دیگه، پس اینا انگار زمانهاشون داره با ضرب پا تنظیم میشه. پس این نکته رو هم اینجا باید در موردش صحبت میکردیم. حالا در مورد ضرب پا توی جلسات آینده نکات دیگه ای هم هست که حتما بهش میپردازیم. نکته دیگه که تو این جلسه میخوایم در موردش صحبت کنیم الگوی حرکت این لگو هاست. هر کدوم از این بلوک های لگو نماینده فرکانس موسیقی و ارزش زمانی اون نوت بودن دیگه، درسته؟ خب ما اینجوری داریم میایم جلو، یک بلوک 2 ضربی 2 بیتسی، بعد یک بلوک 1 بیتسی، بعد میرسیم اینجا. الان کدوم یکی از اینها باید اجرا بشه؟ میدونید توی دستور زبان لگویی داریم صحبت میکنیم، اول این آبی اجرا بشه یا اول این قرمزه؟ اینا رو هم یادتونه دیگه، قرمز که 2 بود و آبی نوت سول بود. پس الان این قرمزه اجرا بشه بعد بیاد اینجا بعد بیاد اینجا، یا مثلا اول آبی اجرا بشه بعد قرمزه بعد بیاد سراغ این زرده. حالا اگر بیایم جلوتر مثلا میرسیم به اینجا و این نیم ضربی و دوباره میرسیم به 25 صدم ضرب ها. الان معلوم نیست که این زرد باید اجرا بشه اول یا این آبی و این خیلی مهمه اینکه کدوم یکی از اینا اول اجرا بشه. به خاطر همین ما میخوایم توافق کنیم توی دستور زبان لگویمون یک حرکت اینجوری داشته باشیم، یعنی اینا که هیچی. بعد که رسیدیم اینجا این الگومون میگه که اول آبی اجرا بشه یعنی سول، بعد معادله ببینید 25 صدم ضرب آبی، نیم ضرب قرمز یا نوت 2، بعد برسه به زرد. میبینید یعنی 25 صدم ضرب معادل نوت ر. بعد اینجوری میایم جلو، دوباره اینا که مشکل نداریم، نیم ضربی و میرسیم دوباره اینجا. پس اینجا اول باید دوباره نوت لا اجرا بشه آبی پررنگ و بعدش بره دوباره نوت ر اجرا بشه. میبینید پس ما نیاز به یک الگوی حرکت داریم. توی اسکرچ هم حالا این آهنگی که ما اینجا داریم نوت 25 صدم ضربی نداره، پس ما باید یک الگوی حرکت هم اینجا درست کنیم، به جدول راهنمامون اضافه کنیم. خب حالا برای این جلسه من 3 تا آهنگ موسیقی معروف که هممون بارها شنیدیم رو نوتش رو به صورت دستور زبان لگویی اینجا نوشتم که شما میتونید برای اینکه خودتون تمرین کنید از دسکتاپتون یا عکس بگیرید یا لینکش رو من میذارم و دانلودش کنید. و این 3 تا آهنگ اگر دقت کنید میبینید جدول راهنمامون داره کاملتر میشه. یه تمپو بهش اضافه شده و یک الگوی حرکت
میبینید یه الگوی حرکت بین لگوها برای بلوک های 25 صدم ضرب. میبینید اینجا این حرکت اینجوری که میایم جلو، پس اول باید این سل اجرا بشه، بعد نوت لا. میبینید پس ما الگوی حرکت رو باید رعایت کنیم. باید الگوی حرکتمون رو موقعی که به این بلوک های 25 صدم ضربی میرسیم رعایت کنیم. تمپو هم که میبینید یک عدد دیگه، هر چقدر عددش بالاتر تعداد بیتس در دقیقه بالاتر و انگار اون آهنگ داره تندتر اجرا میشه. حالا مثلا این آهنگ تمپوش 100 و این یکی 140، پس باید تنظیم بشه تمپوش 140. حالا این آهنگ اول رو من توی اسکرچ میسازم و آهنگ دوم و سوم رو شما بسازید و توی قسمت نظرات بگید که این نوت ها مربوط به چه آهنگ های معروفی هستند، نوت شماره 2 و 3. پس میایم سراغ اسکرچ و طبق چیزایی که جلسه قبل یاد گرفتیم ما اون عکس ها رو به صورت تصویر پس زمینه وارد اسکرچ میکنیم. پس استیج رو انتخاب میکنم، میام توی بخش آپلود بک دراپ و نوت شماره 1 رو اوپن میکنم. ببینید حالا به عنوان تصویر پس زمینه وارد اسکرچ شد. برمیگردیم به محیط کدنویسی و این شکلک گربه رو دیگه نمیخوام. برای اینکه این کدنویسیمون رو برای یک سازی انجام بدیم، البته ساز رو با این بلوک باید تنظیم کنیم. ما فقط برای نمایشش یک ساز رو وارد میکنیم، هر سازی که خودتون دوست داشتید. مثلا این گیتار رو من وارد میکنم و میذارمش اینجا. ما فقط داریم کدنویسیمون رو برای این گیتار انجام میدیم، نه اینکه صداش گیتار باشه. بعداً یاد میگیریم که چطوری میتونیم صدای این سازها رو هم عوض کنیم. گفتیم که اولین کاری که باید انجام بدیم اینه که تمپوی اون قطعه رو تنظیم کنیم. پس اینجا وقتی که پرچم سبز کلیک شد تمپوی قطعه تنظیم بشه. ست تمپو تو 70. میبینید تنظیم شد 70. حالا یکی یکی این بلوک ها رو اینجوری میذاریم زیرش و از روی این جدول رنگش رو تنظیم میکنیم یا اون شماره نوتش رو تنظیم میکنیم و از روی این جدول بیتس یا ارزش زمانیش رو، و هر جا هم که لازم بود از این الگوی خوندن لگوها استفاده میکنیم. حالا مثلا به طور مثال اولی نوت سی هست یا 71، پس من میزنم اینجا 71. ارزش زمانیش چقدر؟ نیم. دیگه اون صفر قبل از ممیز من نمیذارم. بعد دومی و سومی هم نیم ضربی هن. پس اینجوری نیم و نیم. حالا شماره فرکانسشون چه نوتی باشه؟ نوت سول، میبینید جی یا سول یا شماره 67. ستاشون یه چیزن، فرقی نمیکنه. اینجا 67 و بعدیش نوت لا یا 69. درست شد؟ پس اینجا ما میتونیم یکی یکی بریم جلو. حالا رسیدیم به این بلوک 1/4 ضرب یا 25 صدم. ببینید این الگوه رو اومدم جلو و متوجه میشم که اول سول 25 صدم و بعد لای 25 صدم. پس این بلوک رو اینجوری میذارم، خودش 25 صدم هست و من فقط میکنمش سول 67 و بعد دوباره 25 صدم هست میکنمش لا. اینجا تموم شد دیگه. اینا که مشکل ندارن، نیازی به این الگو نداریم. یکی یکی میریم جلو. میشه نوت سی، نوت سول و نوت لا 1 ضربی. میتونیم از اینا هم کمک بگیریم دیگه. ببین کپیش میکنم. این دوتا اولی همین چیزی که من میخوام، پس اینا رو میندازم کنار و این اولی رو میذارم. برای آخری هم اینجا نوت شماره 69 1 ضربی. پس خط اول موسیقیمون تکمیل شد. حالا میریم سراغ خط دوم. میبینید عین همون بالا دقیقاً تکرار میشه. پس این رو کپی میکنم میذارمش اینجا. اینجا میذاریمش. حالا ببینید این تا 1 ضربی. حالا یه مقدارم از زوم خارجش کنم که قشنگ ببینیم. اینجا ببینید این تا خط اول. خط دوم نیم ضربی درسته 71. نیم ضربی سول درسته 69. نیم ضربی درسته. آهان اینجا یه تفاوتی داره. ببینید اینجا سول بوده، اینجا شده سی. پس اینجا این شماره 67 رو باید بکنم 71. همین. بعد این درسته.
این هم تغییر کرده، ببینید این تغییر کرده و این هم تغییر کرده، این سه تا تغییر کردن. پس اینا رو میتونیم نوتاشو درست کنیم. نیم نیم یکش درسته، میذارمش 67. نوت فا که سبز رنگ هست، ببینید حالا اینجا شاید خیلی مشخص نباشه، فا سبز رنگه، سل آبی سبز یا آبی کم رنگه. پس سبز رنگ فا شماره 65 و نوت می، ببینید شماره 64 یک ضربی هم هست، یک ضربی. پس اینجا می نویسیم 64. درست شد. حالا میریم سراغ خط سوم. خط سوم دوباره به این الگوه نیاز داریم. پس من الان 3 تا بلوک میذارم اینجا، ببینید 3 تا بلوک به ترتیب میذاریم. اولی یک نیم ضربیه، دومی و سومی 25 صدم. اولی چه نوتیه؟ 67. من دیگه سریعتر چون اینا رو دیگه یاد گرفتید دیگه. 67. بعد اینم فاه که این رنگ سبز هست میشه 65. بعد میشه دوباره نوت سول که میشه 67. میرسیم به 2 تا نوت نیم ضربی لا. ببینید یکی یکی دارم میخونم و میام پایین. نیم ضربی، نیم نیم، اینجا لا میشه 69 و 69. بعدش میرسیم دوباره به یه نوت سول. دقیقا میتونم همین سوله رو کپی کنم. ببینید نیم ضربیه رو کپی میکنم اینجوری میذارمش اینجا. سول 67 نیم ضرب درسته، 25 صدم 65 درسته، 25 صدم هم درسته و دقیقا این دوتا هم درستن. پس این رو میذاریم اینجا، انگار تکراره. یا میتونستیم این کارو بکنیم یا تکرار بندازیم دیگه، این از جلسه قبل یاد گرفتیم. پس اینو میتونم تکرار بندازم چون دقیقاً داره تکرار میشه. یه تکرار میندازم دورش، میگم 2 بار اینا تکرار شد. ببینید کاملا شبیه هم. حالا این بخش یک فرق کوچیکی داره، به خاطر همین کپیش میکنم میذارمش اینجا. فقط نوت آخرش عوض شده. میبینید این دقیقاً بالاییه، اینا بالایی اند و اینم که همین نوت لا هست، فقط آخریش میشه نوت سی. پس اینجا فقط کافی من بکنمش 71 و بذارمش اینجا. و نهایتاً 3 تا نوت آخر. حالا میتونیم بگردیم تو اینا پیداش کنیم. خب ببینید دقیقاً نیم نیم و یک. میبینید اینو میتونیم از اینجا بیاریمش، یا میتونیم 3 تاش رو هم بنویسیم. برای اینکه کپیش نکنیم میتونیم اینجوری 3 تا بلوک بیاریم. اولی نیم ضربی، نیم ضربی و یک ضربی. نیم اول 67 سل، نیم دوم 65 یا فا و یک ضربی آخر نوت می یا 64. حالا ببینید این آهنگی که ما ساختیم یک چنین بلوک هایی داره. ما تونستیم با این کد نویسی اسکرچ این آهنگ رو بسازیم. تمپوش مشخص شد، الگوی حرکت ها رو انجام دادیم و طبق رنگ و ارزش زمانی این عدد ها رو پر کردیم. حالا بریم گوش بدیم ببینیم چه آهنگی رو ساختیم. خب آهنگ خوشحال و شاد و خندانم بود که اینطوری تونستیم طبق این بلوک های لگو، یعنی دستور زبان موسیقی لگویی توی اسکرچ بسازیمش. عددها رو از روی این جدول ها خوندیم و وارد بلوک های اسکرچ کردیم تا این آهنگ اینجوری ساخته شد. حالا میتونیم یک تکرار هم داخلش روش قرار بدیم، مثلا بگیم کل این قطعه 2 بار تکرار بشه. میبینید گفتیم از اینجا تا اینجا پخش بشه، بعد دوباره برگرده از اول و دوباره تکرار بشه. میبینید گفتم کل این 2 بار تکرار بشه. و میتونیم سازش رو هم تنظیم کنیم. ببینید مثلا من از این بلوک ساز استفاده میکنم. اینجا میگم سازش گیتار باشه. ببینید سازش رو کردم گیتار. حالا اینجا توی این شکلک ها مثلا توی بخش موسیقی کیبورد رو هم وارد میکنیم. دقت میکنید اینجا کیبورد هم وارد شد. حالا اینو میذاریمش اینجا و این بلوک های گیتار رو اینجوری برش میدارم میندازمش روی این یکی بلوک کیبورد، انگار کپی بشه تو این یکی. فقط اینجا باید سازش رو هم بکنیم پیانو.
انگار این آهنگ رو ما با 2 تا ساز میخوایم توی اسکرچ اجرا کنیم. حتما تمرین شماره 2 و شماره 3 رو انجام بدید و توی بخش نظرات بنویسید که مربوط به چه آهنگ‌های معروفی هستند. امیدوارم همیشه تنتون سالم باشه و خوشحال و شاد باشید.